جایی میون صحراهای بیکران مکزیک، جایی بین نور و سایه، مردی زندگی میکرد که خیلی ها او رو جادوگر یا ساحر میدونستن. اما خودش میگفت من فقط یک جنگجوی راه داناییم. اسم این مرد دون خوان ماتوس بود. حالا بیایید دقیق تر نگاه کنیم و ببینیم دون خوان کی بود و چرا آموزه‌هاش تا این حد اهمیت پیدا کرد. ببینیم تو این کتاب‌های پرفروش کارلوس کاستاندا دقیقاً چی گفته شده که تونسته توجه جهانی رو به سمت خودش جلب کنه و خیلی ها رو شیفته این مرد مرموز و فلسفه عمیقش کنه. در دهه 60 میلادی کارلوس کاستاندا، یک مردم شناس جوان از دانشگاه UCLA، برای تحقیق درباره گیاهان روانگردان به مکزیک سفر کرد. اما دیدارش با دون خوان چیزی بیشتر از یک تحقیق ساده شد. دون خوان به اون یه چیزی یاد داد که در هیچ کتاب یا کلاسی پیدا نمی‌شد: دیدن دنیا بدون دخالت ذهن. اولین بار که کاستاندا دون خوان رو دید در یک ایستگاه اتوبوس در یکی از شهرهای کوچیک مکزیک بود. دون خوان به شیوهی مرموز و آروم به او نزدیک شد. در ابتدا برخورد دون خوان سرد و جدی بود، اما کم کم بینش عمیق و متفاوت او کاستاندا رو مجذوب خودش کرد و مسیر زندگیش رو برای همیشه تغییر داد. تعامل این دو نفر پر از رمز و راز، چالش و پرسشگری عمیق بود. دون خوان معمولاً با سوالهای غیر منتظره ذهن کارلوس را به چالش می‌کشید و او را مجبور می‌کرد تا تمام فرضیات قبلی خود درباره دنیا رو کنار بگذاره. گفتگوهاشون پر از سکوت‌های طولانی و عمیق بود که در اونها معانی فراتر از کلمات جریان داشت. کاستاندا با ذهنیت آکادمیک و علمی خود به سراغ دون خوان اومده بود، اما دون خوان یک شمن بود، فردی که زندگی و باورهاش ریشه در سنت‌ها و ارتباط نزدیکش با طبیعت داشت. برای یک شمن دنیا فضایی زنده و پر از انرژی که باید در هماهنگی و احترام با او زندگی کرد. شمن‌ها باور دارن که هر موجود و اتفاقی در طبیعت یک پیام عمیق داره و میشه از اونها درس‌های ارزشمندی گرفت. دیدگاه‌های دون خوان برای کارلوس که تا پیش از این جهان رو فقط از دریچه علم و منطق دیده بود، بسیار متفاوت و جذاب بود. این تفاوت‌ها باعث شد که تعامل میان این دو نفر به یک ماجراجویی فکری و معنوی تبدیل بشه. ماجراجویی که مسیر زندگی کارلوس رو برای همیشه عوض کرد. او کارلوس رو تشویق میکرد که از محدودیت‌های ذهنی و باورهای معمول خارج شه و واقعیت رو از دریچه‌ای تازه و بی قضاوت تجربه کنه. برخورداشون گاهی سرد و تند و گاهی بسیار صمیمانه و پر از همدلی بود. دون خوان با استفاده از تمثیل‌ها و داستان‌های عجیب به کارلوس نشون میداد که دنیایی که ما میشناسیم فقط یک لایه سطحی از واقعیته و در پس اون حقایق عمیق‌تری وجود داره که تنها با آمادگی ذهنی و قلبی میشه به اونها رسید. دون خوان میگفت آدم‌های معمولی مثل برگ‌هایی در باد هستند، ولی یک جنگجو هر لحظه رو با آگاهی کامل زندگی میکنه. او میگفت جنگجو شکارچی منزهی است که وقت لاف زدن، دروغ گفتن یا اشتباه کردن رو نداره. او زندگیش رو با دقت پیراسته و آن را به کمال میرسونه. در یکی از این گفتگوها دون خوان از کارلوس میخواست قبل از هر حرف یا حرکتی چند لحظه مکث کنه و آگاهانه انتخاب کنه، حتی برای ساده ترین رفتارها. هیچ مسیری از پیش مشخص نیست. باید رفت، افتاد، بلند شد و بدون ترس از اشتباهات شجاعانه مسیر رو ساخت. دون خوان به کارلوس گفت هیچ راه آماده‌ای نیست. هر قدمی که برمیداری راهت را خلق میکنه.
دون خوان باور داشت که حقیقت در سکوت ذهن پیدا میشه، سکوتی که گفتگوی درونی در اون خاموش باشه. در یکی از تمرین‌ها دون خوان کارلوس رو به دل صحرا برد و از او خواست بدون حرف زدن فقط حضور طبیعت رو حس کنه و منتظر پاسخ باشه. مرگ همیشه کنار توست. پیش از هر تصمیمی از اون بپرس: آیا ارزشش رو داره؟ آگاهی از حضور مرگ زندگی رو روشن‌تر و انتخاب‌ها رو عمیق‌تر میکنه. دون خوان میگفت مرگ روی شونه چپت نشسته. هر وقت تردید داشتی فقط برگرد و از او بپرس. دیدن یعنی لمس مستقیم واقعیت بدون فیلتر ذهن و قضاوت‌ها. یک تجربه بی‌واسطه و شهودی از دنیا. دون خوان بارها از کارلوس میخواست به یک سنگ یا گیاه نگاه کنه، اما نه فقط با چشم، بلکه با احساس و ادراک درونیش. خب حالا ببینیم دون خوان واقعی بود یا یک شخصیت ساختگی. کارلوس کاستاندا با انتشار کتابش در سال 1968 به سرعت مشهور شد و توجه زیادی رو به خودش جلب کرد، اما خیلی زود شک و تردیدها درباره صحت داستانهای او شکل گرفت. پژوهشگران و روزنامه‌نگاران دریافتند که شواهد مستندی درباره واقعی بودن دون خوان وجود نداره و بسیاری از ادعاهای کاستاندا مانند تبدیل شدن به حیوانات یا سفرهای جادویی بیشتر به افسانه شباهت دارند تا واقعیت. علاوه بر این، زندگی شخصی کاستاندا هم پر از تناقض و رسوایی بود. او بعد از شهرت گروهی از زنان پیرو خود را جمع کرد و یک فرقه شبه مذهبی شکل داد. این زنان که جادوگران نامیده می شدند مجبور بودند با قطع کامل ارتباط با خانواده و دوستان زندگی خودشون رو وقف آموزه های کاستاندا کنند. رفتارهای کنترلگرانه، سوء استفاده های روانی و مالی و سرانجام ناپدید شدن مشکوک برخی از این زنان پس از مرگ او لکه‌ای تیره بر کارنامه‌اش گذاشت. بنابراین امروزه بسیاری کاستاندا رو نه یک مردم شناس صادق بلکه یک راوی خیالباف و یک رهبر فرقه‌ای میدونن که تونست با ترکیب داستان، عرفان و وعده‌های معنوی میلیون‌ها نفر رو جذب کنه، اما به قیمتی سنگین. اما اگر از زندگی شخصی و جنجال‌های اطرافش فاصله بگیریم، اونچه کتاب‌های کاستاندا رو اینقدر تأثیرگذار کرد، آموزه‌های مرموز و عمیق دون خوان بود. آموزه‌هایی که ریشه در شمنیسم و طبیعتگرایی داشتند. نگاهی که به جای اتکا به عقل سرد و تحلیل‌های منطقی از جریان زنده طبیعت الهام می‌گرفت. مفاهیمی که انسان مدرن با همه پیشرفت‌های ظاهریش مدت‌هاست از اون دور افتاده. آگاهی لحظه‌ای، الهام گرفتن از طبیعت و دیدن واقعیت جهان نه فقط با چشم بلکه با تمامی حواس. ممنونم که تا این لحظه همراه من بودید. من آوا هستم و در این کانال مطالبی رو که برای خودم جالبه رو با شما به اشتراک میذارم. همیشه با دقت نظراتتون رو میخونم و پاسخ میدم. پس اگر فکری یا نظری دارید حتما برام بنویسید. تا قسمت بعدی، بدرود.